حسین آخه چه بلبل برکشم اسین فریادای وای دل نمیشه آب خورد عزیزم آخه عصر عاشورا وقتی آب آزاد شد اومدن مشکا رو انداختن هیچ کدوم از بچه ها جلوی خیمه نه دور بر مشکیش کی نمی اومد هی زینب میگفت عمه فداتون بشه آب بخوره هی رقیه میگفت بابام آب آخه تو شیرین ترین نادیده نمیخونم